چالش قیمت گذاری برای محصول و خدمات چالشی که هممون کم و بیش باهاش درگیر هستیم. اگه دنبال استراتژی قیمت گذاری هستی، باید و نباید و نکات مهمش رو میخوای بدونی، با من تو این ویدیو همراه باش. سلام علیکم، خیلی خوش اومدید به یه قسمت دیگه از رود تو استارتاپ. من مانوئل هستم، مدیر و مؤسس ای سمینار. تو این کانال هر آن چیزی که تجربه کردم، چالشایی که برخوردم و مفاهیم استارتاپی و کسب و کار اینترنتی رو باهاتون به اشتراک میذارم. اگه دنبال این مفاهیم هستید و علاقه‌مند به اکوسیستم اینترنتی و کسب و کار اینترنتی و استارتاپ ها هستید، این کانال رو حتما سابسکرایب بکنید، زنگوله و کامنت هم یادتون نره. دمتون گرم. بریم شروع کنیم این اپیزود. خب وقتی که بحث قیمت گذاری میاد، ابتدا باید به این فکر بکنیم که خب قیمت گذاری ما کاملا مرتبط هستش با بیزنس مدل ما. پس اول باید تو مرحله اول بیزنس مدل ما رو فالو بکنه. کجای بیزنس مدل و اصلا بیزنس مدل چیه، تو این اپیزود کامل توضیح دادم، حتما برید و بررسیش بکنید. خب توی بیزنس مدل ما دو تا بلاک داریم که مستقیما به قیمت گذاری میتونه تأثیر بذاره. یکی بحث ارزش‌های پیشنهادی هستش و یکی هم جریان‌های درآمدی. بحث ارزش‌های پیشنهادی چرا داره قیمت گذاری متأثر میکنه؟ به خاطر اینکه ما بر اساس اینکه چه ارزشی رو می‌خوایم دلیور بکنیم به مشتری، ارزش پیشنهادی چیه، دلیل خاص و یونیکی که مشتری برای حل مشکلش راه حل جایگزین رقبا رو میذاره کنار و به ما توجه میکنه. خب چرا قیمت گذاری پس باید اینو فالو بکنه؟ به خاطر اینکه مثلا اگر من یه جا میخوام بگم دلیلی که میخوای به من توجه کنی لوکس بودن، حس تعلق و خاص بودن هستش، پس قیمت گذاری باید این رو فالو بکنه، پیروی بکنه ازش. پس یه قیمت گذاری روی بالایی باید در نظر گرفته بشه، لوکس باید در نظر گرفته بشه. اگه ما میخوایم بگیم همیشه ارزون، مقرون به صرفه، این دلیلی که آدم به ما توجه بکنن، پس قیمت گذاری باید بر اساس این تعیین بشه. به خاطر اینه که میگم ارزش پیشنهادی باید فالو بشه توسط قیمت گذاری. بحث جریان درآمدی هم پر واضحه که میتونه به قیمت گذاری تاثیر بذاره، چون ما بر اساس اینکه چه جریان درآمدی رو برای بیزنسمون تعیین کردیم، قیمت گذاری رو هم بر اساسش باید انجام بدیم. این که فریمیوم هستیم، حق عضویت میگیریم، بحث کامیشن، کارمزد، رفرال، افیلیت و انواع دیگه جریان درآمدی. پس قیمت گذاری بر اساس اینها باید تعیین بشه. خب اینکه ارتباط بین بیزنس مدل و قیمت گذاری الان متوجه شدیم، باید یه ارتباط دیگه هم برقرار بکنیم با مفاهیمی که قبلا صحبت کردیم. قیمت گذاری کاملا باید بر اساس جایگاه شما، مسیر رشد شما و اون کجای اون مسیر توسعه کسب و کارتون هستید باید تعیین بشه. اینکه اول ورود به بازار هستید، تو مرحله MVP هستید، میخواید تازه وارد بازار بشید، پروداکت مارکت فیت رو هنوز تجربه نکردید، پس اینجا یک استراتژی قیمت گذاری باید داشته باشید. اینکه تو مرحله رشد هستید، اسکیل اپ هستید، اونجا یک استراتژی باید مد نظر قرار بگیره و هر چقدر این رشد بیشتر میشه، تثبیت بازار اتفاق میفته، شما لیدر بازار میشید، اون موقع باید یک روش دیگه برای قیمت گذاری در نظر بگیرید. اون موقع دیگه قدرت چونه زنی شما بیشتر هستش، پس میتونید بازی بیشتری با قیمت گذاری بکنید، چون اونجا عملا بازی دست شماست. و تو مرحله افول، وقتی که دارید سهم بازار از دست میدید، اون موقع چیکار باید بکنید؟ همه اینا ارتباط بین اون پوزیشن شما در بازار، طول عمر محصول شما، همه بهش برمیگرده. پس این دوتا بلاک از بیزینس مدل برای شما بسیار مهم میشه. خب بریم سر اصل مطلب، یه سری استراتژی قیمت گذاری، روش‌های قیمت گذاری، همه میخوایم تو این بخش بهتون بگم. خب بخش اول استراتژی قیمت بر اساس قیمت تموم شده است. یعنی شما اگر مثلا محصول یا کالا یا خدمت دارید، شما بر اساس این عددی که در نهایت به اون هزینه تموم شده تون منجر میشه، مخصوصا برای تولیدی هستید یا یه چیزی دارید تولید میکنید یا اون خدمتی که ارائه میدید، اون هزینه مستقیم و غیر مستقیمش رو میاد حساب میکنید، یک درصد سودی، حاشیه سودی در نظر میگیرید براش و بر اساسش قیمت کالای خودتون رو تعیین میکنید. این نوع قیمت گذاری اکثرا برای فروشگاه اینترنتی، پیجای اینستاگرامی و تولیدی ها خیلی مد نظر قرار میگیره. خدماتی ها زیاد نمیتونن از این استراتژی صحبت کنن، چون در خدماتی ها شما دارید ارزش دلیور میکنید. این که قیمت تمام شده عددی چقدر هستش به کنار، شما دارید تجربه، دانش، ارزشی که دارید ارائه میدید و درون
پلاس میکنید، رو اون اد میکنید. به خاطر همین این استراتژی برای این دسته از بیزینس ها شاید درست نباشه. روش قیمت گذاری دیگه روش قیمت گذاری رقابتی هستش. این که فارغ از اینکه هزینه تمام شده شما چی هست، هزینه شما چقدر هستش و چقدر ارزش داره اون کار شما، باید ببینید که رقیب شما داره چیکار میکنه، چه هزینه داره دریافت میکنه، بر اساس اون مستقیما تعیین بکنید که قیمت شما چیه. حالا اینجا بازم برمیگرده به اینکه ارزش پیشنهادی شما چیه. ارزش پیشنهادی شما اگه لوکس بودن، پس باید نسبت به رقیب به مراتب بالاتر قیمت بذارید. این کاملا بر اساس رفتار رقیب قیمت گذاری بالا پایین میشه و بر اساس بیزنس مدلی که شما دارید میتونه تدقیق بشه. این نوع قیمت گذاری بیشتر برای بازارهای با اقیانوس قرمز هستش. مثلا در تاکسی اینترنتی اون بحث اسنپ و تپسی، این که کدومش قیمت پایینتری بده، چون داره ارزش پیشنهادی هزینه کمتر رو دلیور میکنن هر دو، به خاطر هر کسی کمتر بده اون برنده بازی هستش. به خاطر اینجا خیلی حساس هستش قیمت توی این بازارها، پس باید کاملا رقابتی بهش دیده بشه. روش value based pricing هستش. اینکه ما بر اساس اون ارزشی که دلیور میکنیم و اون تقاضایی که برای اون خدمت یا محصول هستش، ما ارزشمون رو تعیین میکنیم. مثلا دیدید یه دونه لیوان کافی مثلا استارباکس رو میبینید که قیمتش $N، اما همون بدون برندش خالی میاد میشه مثلا یه قیمت به مراتب پایینتر. اینجا ارزش برند میاد وارد میشه یا اون ارزش پیشنهادی که داره ارائه میده. شاید مثلا شما هزینه تمام شدهش 1/10 اون ارزشی که دارید ارائه میدید. مثلا شما اگر برید نیمرو رو در یه کافه میل بکنید، یه عددی رو باید بدید، همون نیمرو رو توی قهوه خونه باید مثلا نصف اون قیمت بدید. به خاطر این دوتا تفاوت ارزشی هست. شما چه ارزشی داره به اون آدم ارائه میدید، بر اساسش میاد تعیین میشه. این توی خدمات و کسب و کار اینترنتی هم خیلی مورد نظر میشه. مثلا شما در ای سمینار در نظر بگیرید، مثلا ما یه سری بنرهای تبلیغاتی داریم. این بنر تبلیغاتی بر اساس تقاضا، بر اساس اون کانورژن ریت بالایی که دارن به برگزار کننده میدن، قیمت‌های بعضن زیادی هم دارن به صورت روزانه، حتی روزای مثلا پیک هم عددش خیلی بالاتر میره. به خاطر همین اون عملا خب هزینه‌ای برای ما نداره، اما چون ویزیتور زیاد داریم توی سایت، کانورژن ریت بالایی داره به اون صاحب تبلیغ میده، به خاطر همین این ارزشش اتوماتیک بالا میره. پس این ولیو بیسد کاملا اینجا خودش رو نشون میده. پس هر موقع شما ارزش پیشنهادی بیشتری از نسبت به بازار دارید و بر اساس اصلا اون ارزشی که دارید ارائه میدید، این قیمت گذاری بالا پایین میشه. اما روش دیگه قیمت گذاری نفوذی یا penetration pricing هستش که تو این روش شما به صورت عمدی قیمت رو میارید پایین. یعنی شما میخواید سهم بازار بگیرید، میخواید ورود به بازار قوی داشته باشید، سهم بازار بسیار زیادی رو میخواید بگیرید و کلا قیمت رو کمتر از اون عدد واقعی خودش دارید ارائه میدید، یا یه جایی اصلا دامپینگ میکنید برای اینکه عدد سهم بازار بیشتر بگیرید. و معمولا این روش قیمت گذاری توی اوایل ورود شما یا اوایلی که میخواید سهم بازار بسیار بگیرید خیلی مد نظر قرار میگیره. خب این استراتژی قاعدتاً پایدار نیسته. شما بعد اینکه تونستید تثبیت کنید خودتون تو بازار سهم مناسبی از بازار بگیرید، بعد یکی از روش‌های قیمت گذاری دیگر رو مد نظر قرار بدید. روش دیگه میشه اسکیمینگ پرایسینگ یا قیمت گذاری گزاف بهش گفته میشه. حالا قیمت گذاری خیلی بالا. زمانی اتفاق میفته که شما یک محصول کاملا نوآورانه دارید، یک محصولی دارید که زیاد رقیب خاصی نداره، یه جوری بلو اوشن هستید. این نوع قیمت گذاری به شما کمک میکنه که با رشد بیزینس و گرفتن سهم زیادی از بازار و ساختن اصلا بازار شما سود زیادی رو بگیرید، بتونید توان مالی خودتون رو تقویت بکنید و بعدش به تدریج این عدد رو نرمالایز بکنید و عدد رو بیارید پایین. مثلا اپل و سامسونگ تو اوایل فعالیت توی محصولات جدیدشون از این استراتژی تونستن استفاده بکنن. یه نوع روش دیگه قیمت گذاری جغرافیایی هست، جغرافیکال پرایسینگ، که بر اساس جغرافیا، بر اساس اون فرهنگی که در هر منطقه قرار داره قیمت گذاری اتفاق میفته. یعنی عملا قیمت ها داینامیک هستش. مثلا شما یک محصول رو در یک کشور با یک قیمت دارید می‌بینید، در یک کشور دیگه با یک قیمت دیگه. اصلا تو همین خود تهران شما
شما بر اساس منطقه‌ای که زندگی می‌کنید قیمت‌ها بعضا متفاوت هستش. یه روش دیگه روش باندل پرایسینگ هستش. تو این روش ما میایم یک یا چند تا محصول رو با هم ادغام می‌کنیم تا بتونیم هم سبد خرید کاربر رو زیاد بکنیم، هم بیایم عددمون رو بالاتر ببریم. مثلا شما دیدید توی فروشگاه مختلف میگن آقا این مثلا 2 تا بخر یه دونه ببر، یا مثلا این نمیدونم ژیلت رو بخر با نمیدونم این خمیر ریش، یا همینجوری مثال های دیگه. خب من خیلی سریع خواستم روش های قیمت گذاری بهتون بگم، خیلی دیپ نشدم تو هر کدوم، فقط موردی گفتم. اگه خودتون خواستید حتما در موردش سرچ بکنید، اگرم دوست داشتید بگید که من حالا یه ویدیو کاملتری براش درست بکنم. اما همیشه باید در نظر بگیریم که ما توی بیزنسمون بر اساس شرایط کسب و کار، شرایط بازار و اون ارزش پیشنهادیمون باید تصمیم بگیریم و میتونه ترکیبی از اینا باشه، یا اصلا میتونه خیلی سعی و خطا اتفاق بیفته. مخصوصا توی بازارهای بلوشن مثلا ما نمیدونم هزینه تاپ بنری که میذاشتیم اول شاید باورتون نشه با مثلا 700,000 تومان شروع شد. ما اول 700,000 تومان گذاشتیم، دیدیم آقا کسی حرفی نمیزنه، صداش در نمیاد. مثلا اینو گذاشتیم 1 میلیون، باز 2 میلیون باز میخریدن، 3 میلیون میخریدن، 4 میلیون میخریدن و همچنان هم عدده داره میره بالا و همچنین دارن میخرن. که این اتفاق میفته زمانی که مشتری بهش نیاز داشته، همون value based pricing هستش. و مثال های از این دست، یعنی ما واقعا نقطه ورود عدد گذاری نمیتونیم زیاد تعیین بکنیم. خیلی هم قضیه ریسکی هستش، یعنی که یه قیمتی بذاریم که مشتری براش خیلی پایین به نظر برسه و حالا شاید اصلا ضد برند بشه، نخره از ما، خیلی زیاد بذاریم بالاتر از ارزشی که ما باید در نظر بگیریم. به خاطر این ما باید روش‌های مختلفی رو تست بکنیم تا نهایتاً به یک عدد مشخصی برسیم. اما این نکته دیگه هم باید در نظر بگیریم، توی یک کسب و کار شما فقط یک محصول، 2 محصول یا یک لاین درآمدی ندارید. بر اساس هر لاین شما میتونید استراتژی خاص اون رو تعیین بکنید. خب تو این بخش میخوام بگم که چطور قیمت گذاری بکنیم. خب تو مرحله اول باید هدفمون از قیمت گذاری مشخص کنیم. خب این قیمت گذاری میخواد سود رو فالو بکنه، فروش بیشتر رو فالو بکنه، رقابت رو فالو بکنه، مشتری رو میخواد فالو بکنه، یا هر هدف دیگه. میخواد اصلا بقا باشه، میخوایم شرایط بحران قیمت گذاری بکنیم، یه تکنولوژی خاص داریم. پس تو مرحله اول ما باید هدفمون از این قیمت گذاری رو تعیین بکنیم با توجه به شرایط بازار، با توجه به وضعیت خودمون. خب تو مرحله اول هدف رو تعیین کردیم. تو مرحله دوم قیمت واقعی محصول و خدمتمون رو مشخص میکنیم. تو مرحله بعدی باید ببینیم که واکنش بازار به قیمت چیه، حساسیت بازار به قیمت چیه. قیمت بالا رو اوکی باهاش، بازار لوکسی هستش، نه سنسیتیو نسبت به قیمت باید حتما پایین یا قیمت معقولی باشه، یا قیمت تعیین شده ای داره و بر اساس اون و باز دوباره اون هدفی که مد نظرمون هستش باید اینجا یه تعادلی رو برقرار بکنیم با خواست خودمون و بازار. تو مرحله بعدی رقبا رو باید تحلیل بکنیم، تجزیه تحلیل داشته باشیم، هم رقبای مستقیم هم رقبای غیر مستقیم، و بر اساس اون بیایم به یه عددی برسیم. تو مرحله بعدی محدودیت‌های قانونی و اخلاقی رو باید در نظر بگیریم. مثلا اینکه رگولاتوری چی داره میگه، تنظیم بازار داریم، اصلا قیمت‌ها از جای دیگه داره گفته میشه، مخصوصا توی اقتصاد دستوری مثل ایران این اتفاق خیلی میفته. شما یه جایی اصلا قیمت رو از یه جای به بعد نمیتونی بالا پایین کنی. پس این بحث محدودیت‌های قانونی هم باید مد نظر قرار بدی. و در نهایت با تمام مراحلی که ما گفتیم نهایتا شما باید تعیین بکنید قیمتتون چی هستش. اما بازم تکرار میکنم که این فرآیند کاملا به نظر من سعی و خطا محور هستش. یعنی هر چقدر ما توضیح بدیم، روش‌های مختلف رو توضیح بدیم، اما باز هم من تجربه‌ای که توی سمینار داشتم که خیلی تجربه محور هستش، بستگی داره تو هر استیجی شما داری چیکار می‌کنی. مثلا این توی استیج اول می‌خوای رقیبتو بگیری، تو استیج بعدی می‌خوای نه سهم بازار بیشتری بگیری، توی استیج می‌خوای درآمد زیادی داشته باشی، توی استیج فقط می‌خوای سودتو زیاد بکنی. پس تمام اینها بر اساس استیج میتونه تعیین بشه. خب ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. به داشتن شما افتخار میکنم. حمایتتون رو از من دریغ نکنید. سابسکرایب و زنگوله رو یادتون نره. لایک و کامنت هم حتما بذارید.